آیت الله مرشی نجفی بزرگوار یکی از علمای از ما بود که بسیار زیاد واقعا که اهل بیت علیهم السلام ارادت داشت. تقریبا 40-50 سال یا 70 سال در امزی بی معصومه سلام الله علیها اولین زائری کی بود امی آیت الله مرشی نجفی بود که امروز در قم در منی کتابخانه خود دفن است. بچه‌زی نقل مره مگه بابیز ما نقل کرده بود آیت الله مرشی نجفی گفت یک روز در نجف بود که ما رفتم از زیارت امام حسین علیه السلام رفتم. امی که زیارت رفتم بعد از زیارت میخواستم واپس بایم دمی را دمنی کوچه های نجف ریزه ریزه بود. یک مست یک شرابی مرا که استگرای ما گرفت گفت ای سید بیا بریز ما روزه بخوان. ای سید بیا بریز ما روزه بخوان. ما گفتم بابا دمنی گلی ما چطور بگیر تو بری تو روزه بخوانم؟ اینجا نه گو کرسیه نه گو چیز است ولی منی گلی است. این چرسی و این مستی شرابی گفت خم شد گفت بیا بری پشت ما بشی روزه بخوان. ما گفتم نموشایتر آیت الله مرشی نجفی یک مجتهد بزرگ 70 سال نماز صبح نماز شب قضا نشد دزمو شمو که لا ماشاءالله نمازای صبح قضا میشه. گفتم نموشه. او چرسی که یا مست فرد مست انسان که شراب خورده بود یک بدماش چاقو کلان بر کرد گفت اگر نخواندی بریز ما روزه امام حسین علیه السلام تو مکشم. ما مجبور شدم از ترس جان خو برای پشت رفتم شیشتم ای خم شد ما برای پشت شیشتم روزه خواندم روزه امام حسین علیه السلام را خواندم. ای هایی که روزه می خواندم ای گریه کدم رفت آخری که ستا شد فردایشی اینمی شخص گیری آیت الله مرشی نجفی اماد گریه و زاری کد و گفت ما توبه منم توبه نسو. لذا توقین مو که در خدمت شما گفتم پراکنده صحبت نشنه. یک انسان باید مرگ را باید یاد کنه. یک دو انسان به طرف دنیایی که مادی دنیا لذات چیز زود گذره باید تفکر کنه. دو سه انسان باید طرف اهل بیت علیهم السلام باید دسته های خود طرف دراز کنه به طرف ازی خاندان که تو دست از مرا بگیر تو مشکلاتی از مرا حل کو مشکلات معنوی مرا حل کو مشکلات روحی از مرا حل کو مشکلات نفسی اماره از مرا کسته حل کو. تو میتنی یا کیسته یا اهل بیت علیهم السلام یا علی علیه السلام یا علی یا حسین یا ابوالفضل عباس تو دسته از مرا بگیر که ما بیتنم از دنیا با ایمان برم. لذا انسان باید توجه کنه. دمنی روایات است که مومن اونهایی که پیروکار اهل بیت علیهم السلام است اونها زیرک است بسیار اونها هوشیاره. یعنی مومن و زیرک بودن معنیش یعنی که اونها همیشه سعی مونه که از این دنیا با دستی پور بره. هر کاری که دمنی دنیا انجام میده کارهای مادی که انجام میده کارهای دنیوی که انجام میده انسانهای مومن کوشش مونه که هر کارشی تبدیل شنه به یک کاری مستحب تبدیل شنه که زو ثواب حاصل کنه. مثلا ما او مخرم او یک کاری مباح است که بنیش نه فایده نه ثواب است نه نقصان است نه ببخشید نه عذاب است. لیکن امی مومن شخص امزی او خوردوی خورم ثواب حاصل منه سلام منه به لب تشنه امام حسین علیه السلام یاد منه نعمت عظیم پروردگار عالم را که خدایا تو چی آب گوارا نصیبی از ما کردی که ما در مخروم خدایا شکر که ما ای آور خوردم با صحیح و سالم خوردم و ای آور بریز ما دوا جور کو. ای مومن ها اینی ترسته. مومن ها تا راه کی در مورد منی سڑک منی خیابان منی روड کی راه مورد اون راه رفتوی خورم تبدیل منه به یک ثواب. عزیزانی من برادرانی من